ای دوست بیا، محفل شادانه همین جاست. ساقی و می و مطرب و پروانه همین جاست. با ما زی بلندی مقامت سخن گوی، کاهنگ مقام و دم شاهانه همین جاست. از ناله نی باز شنوم ناله جان را، آمیز به عشاق که جانانه همین جاست. باغی است پر از بلبل و باغی است پر از گل، از بلبل و گل قصه و افسانه همین جاست. ای چرخ فلک چرخ مزن چون هنرت نیست، رقصیدن و چرخیدن مستانه همین جاست. دردانه شناسان جهان را برسانید، صد دانه بجویند که دردانه همین جاست. درود بر راغبان، اخلاصمندان و هواداران صفت و نواهای دلانگیز. با گذشت سالها و عصرها، با وجود هزاران شیب و فراز زندگی، صنعت والا، هنر عزیز و ارزنده ملت، شاهکاری بزرگ این سرزمین شش مقام امروز جلوه تازه دارد. مکان این شاه اثر در قلب هاست و طول قرنها از دل به دل راه یافته، اینک در سمای این کشور آباد، آزاد و شکوفان طنین انداز است. با ابتکار بی‌واسطه فرزانه فرزند ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت محبوب کشور ما محترم امام علی رحمان، شاه اثر بیزوال موسیقی خلق تاجیک شش مقام دوباره احیا گردید و رشد کرد. سنه 12 می سال 2000 بخشیده به 50 سالگی انسامبل شش مقامی به نام فضلالدین شهابوی، کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با فرمان اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، انسامبل مذکور مقام دولتی گرفت. از این پس سنه 12 می در سر تا سر مملکت چون روز شش مقام تجلیل می گردد. پس از به توصیب رسیدن فرمان تاریخی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان، وابسته به مقام دولتی گرفتن انسامبل شش مقامی به نام فضلالدین شهابوی، کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، این شاه اثر بیزوال موسیقی تاجیک در تمام مناطق کشور رشد کرد. شش مقام شناسنامه گویای صنعت و موسیقی آوازخوانی ملت ماست. این شاه اثر موسیقی به صدای تمدن و فرهنگ و ادبیات و صنعت ملت تاجیک نسبت دارد و ملت بزرگ و فرهنگ سالار ما را در عرصه جهان میان دولت‌های متمدن عالم معرفی می‌سازد. دوستان عزیز، اینک دستگل آماده نموده هنرمندان انسامبل شش مقامی به نام فضلالدین شهابوی، کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان را تقدیمتان می‌داریم. مرحبا، استقبال می‌گیریم.
زی خاکی پای تو بر دیده خود توتیا کردم، برای دل فقط عشقی تو را من متکا کردم، برای دل فقط عشقی تو را من متکا کردم. من از جوری تو می نالم بهاری، من ترحم کن که با این شادی دل انتها کردم، ترحم کن که با این شادی دل انتها کردم. جهان را جای شادی و غمی انسان بنا میدن، غم و شادی عالم را درونی سینه جا شادی عالم را درونی سینه جا کردم. مرا با یاد تو شوق بود در دل بسا محکم، خیالت را پرستم، دشمنت را زیر پا کردم، با عالم تا محبت هست یاران در امان باشه، که من با شعری انصاری شما را آشنا کردم. زی خاکی پای تو بر دیده خود توتیا کردم، یارم یارم. چون شوم خاکی رهش دامن بیفشاند زی من، چون شوم خاکی رهش دامن بیفشاند زی من، ور بگویم دل مگردان رو بگرداند زی من،
گرچشم پیشش میرم در غمم خندد چو سوب ور بیرنجم خاطری نازو بیرم جانت زیمن ور بیرنجم خاطری نازو بیرم جانت زیمن یارم رنگین به هر کس می نمایدم چو گل ور بگویم باز بوشاند ز من یارم من بر لبش تا چون شوم کام بیستانم از او یا داد بیستاند زی من کام بیستانم از او یا داد بیستاند زی من یارم چشم خود را گفتم آخر یک نظر زیرش ببینم گفت میخواهی مگر تا جوی خود راند زی من خامی در سیش یارم ختم کن حافظ که گر زینگونه خامی در سیش خلق در هر گوشه افسانه خانت زی من خلق در هر گوشه افسانه خانت زی من یارم اینجا
خاکی قدومه که توتیا اینجا بگیر گفتمش آبی حیات می جویم بخنده گفت لبش چشمه بقا اینجا رقیب خواست که امشب ببز بنشیند اشاره کرد به ابرو که سیدا اینجا یاره غمخواره اشاره کرد به ابرو که سیدا اینجا İsriş kam tukmayı bandi gire bani şumaya hatira abasteyi zülfi perişani şumaya umrha شد گشتم خاکی رهی آن ره گذر عمرها شد گشتم خاکی رهی آن ره گذر نشینت گردیم روزی بدامانی شمایه یارم این چی برهمیست گر بیند هجومی گیرم این چی برهمیست گر بیند هجومی گیرم میکنم سازی تبسم لالی خندانی شمایه
که هست به دلی آوارم شد خانه ویرانی شمایم به دلی آوارم شد خانه ویرانی شمایم یارم نازنینم شنیدم که تو رنجیدی از من، شنیدم که تو رنجیدی از من. عجب میخوای با نگو اکنون چی کردم این که تو دل کردی از من. زراحی بدهی خود رفته بیرون چی کردم این که تو دل کردی از من. زراحی بدهی خود رفته بیرون. مرا جمع نگر کردم گناهی بده جانا به حرفی من کمی گوش. تو را من هیچ گاهی نمی سازم فراموش. چی کردم این که تو دل کردی از من. زراحی بدهی خود رفته بیرون. کمی هوشم بر آرام جانم، نویسم بر خودی تو تاکی مکتوب. تو هوشم بری من چون ترانما به نظم آرم در این جا دوری مکتوب.
گذشتیم مست با غیر و زدی آتش بدانی من گذشتیم مست با غیر و زدیم آتش بدانی من کجا رفتی بیایی شبنمی گلهای باغی من چی کردم من چی گفتم من چی دیدی از چی رنجیدی مهی من کف کبی من نوری چشمی من چراغی من به هر جامی وزد بوی کباب آید زی اعضایت نمیدانم کی افکنده است این آتش بدامی من بروخ سارت عرق را سیدا دیده است که می گوید نگردد تا قیامت دور آب از روی باغی من بروخ سارد عرق را سیدا دیده است که می گوید نگردد تا قیامت دور از روی باغی من سلامتم خاک پای توی سربیناست پروری من که جز هوای وصالی تو نیست بر سر من که جز هوای وصالی تو نیست بر سر من برای
عشق تو خاکم طریق من این است در این طریق نباشد کسی برابری من در این طریق نباشد کسی برابری من غمی تو در دل تنگم نشستم اون فیلم غمی تو در دل تنگم نشستم اون فیلم که نیست لایقی او کل بی محقری من که نیست لایقی او کل بی محقری من چکد زی خنجری من که دردمندم و خون می چکد زی خنجری من حذر کنید رقیبان زی تیغ میشگانم مگر بخونی جگر پر کند ساغری من مگر بخونی جگر پر کند ساغری من یارم
دارم سروری غمخوار در گیتی سرافرازم که خلقم لایقی صد داستان آمد زیستیقلان هر دم شکر میگوییم و مینازیم که آن در پیکری افزرده میلت همچو جان آمد سعادتمندی و پیروزی و بیداری و وحدت آی جانای آی های یارای زی ازمی پیشوایی میلتی من ارمغان آمد آی های آی جانی بی گلشن نظر کن یا گلی به خار نیست جانی بی گلشن نظر کن یا گلی به خار نیست من گل را دوست می‌دارم که در گلزار نیست من گل را دوست می‌دارم که در گلزار نیست من گل را طالبم که در بهاری نازوست من گل را طالبم که در بهاری نازوست گرچه مثلش هست اما آنقدر بسیار نیست گرچه مثلش هست اما آنقدر بسیار نیست پری تو نوگلی من بلبلی زار آمدم ای پری تو نوگلی من بلبلی زار آمدم از برای مثل تو یک گل به گلزار آمدم از برای مثل تو یک گل به گلزار آمدم ای پری رویت نما بر من که باسد جستجو ای پری رویت نما بر من که باسد جستجو هم به لطفت هم برای تو طلبگار آمدم هم به لطفت هم برای تو طلبگار آمدم هم به لطفت هم برای تو طلبگار آمدم آرزو
چشم و ابروی و دهانت دلکش است روی و موی و چشم و ابروی و دهانت دلکش است قد و بستت دلکش و خالی لبانت دلکش است قد و بستت دلکش و خالی لبانت دلکش است شکلی ابرویت کمان اما کمان جان فیزاست شکلی ابرویت کمان اما کمان جان فیزاست تاری میجگانت سینان اما سینانت دلکش است تاری میجگانت سینان اما سینانت دلکش است هم گلستانی جمالی بی زوال دلکش است هم بهارستانی حسنی بی خزان دلکش هم خیرامت دل ربای و هم ادای دل فریب هم خیرامت دل ربای و هم ادای دل فریب هم کلامت دل نشین و هم زبانت دلکش است هم کلامت دل نشین و هم زبانت دلکش است هم خیرامت دل ربای و هم ادای دل فریب هم کلامت دل نشین و هم زبانت دلکش است بیغرض سر تا به پایت کانی حسنی دلبریست بیغرض سر تا به پایت کانی حسنی دلبریست هم شکر آمیزی تبری بیانت دلکش است هم شکر آمیزی تبری بیانت دلکش است روی و موی و چشم و ابروی و دهانت دلکش است نرفته داغی وصالم زی سینه ای چاکم و تاود آتشی عشقم در استخوانی منم نرفت داغی
سینه‌ای چاکم و ایام فتاد آتشیش در استخوان من لبدکی قورخه دو ابروی چو هلال دهان چو غنچه زبان که دست
دری تو مکتوبی چرا که خواه نیکو کن بسی مکانی منن نمیرود چو سگان از دری تو مکتوبی چرا که خانه کوکن بسی مکانی هست ای شوخ چشمی نازنی میلی جفا داری چرا جبر و ستم بر حال من زینسان روان داری چرا با ما کی در راهی وفا یک رنگی عشق می سنم بیگانه گردی از چی رو خود را جدا داری چرا
ششمقام آوای دل، صدای تمدن و فرهنگ نیاگان ما تاجیکان است. باشد که ششمقام این شاه اثر بیزوال موسیقی خلق تاجیک 100 ساله ها، 1000 ساله های دیگر جاویدان بماند. امیدواریم که امروز این گنج را در قلب های خود با هنر والای سرایندگان و مطربان انسامبل دولتی ششمقام نزد کمیته تلویزیون و رادیوی حکومت جمهوری تاجیکستان با محبت، با صداقت جای دادید. دانشمند تاجیک سیف رحیمزاد افردی زنده‌یاد خیلی زیبا گفته است: تا دمی که یک تاجیک در روی زمین است، ششمقام نیست نمی گردد، زیرا آن در رگ و خون و جان و روح ما موجود است و جاودانی است. همه دور و زمان در ششمقام است، زمین و آسمان در ششمقام است. مگیر آسان بم و زیر نوایش، جهانی تاجیکان در ششمقام است.